من واقعا یه وقتایی مثلا یه بیت شعر حافظ رو شاید مثلا 1 ماه همینجوری هر روز میگم. گاهی قبلا خوندم و مثلا 10 سالگی شعر حافظ میخوندم، ولی الان میفهمم عجب چیزیه و مصداق تصویریش بیشتر تو ذهنم میاد و این بعد جستجوهامو هی جهت میده. جستجوهام توی اون مسیر هی میره، چون سخته دیگه که من مثلا مبانی هنر تجسمی بلدم، چگونه این رو یه ذره با چیزی که فکر میکنم حقیقی تره با هم درآمیزم و یه اتفاقی بیفته. این در واقع بعد از حدود 20 خورده سالی که گذشته بعد از تموم شدن درس ما، الان میفهمم که مثلا یه 2 تا قدمی رفتم، یه قدم‌هایی برداشتم. مصداقش باز اینجوری عرض میکنم، یعنی در واقع میخوام تصویری بگم. الان شما فکر کنید مثلا حافظ شعر گفته، ابتدا که با نسخ حدوداً نوشتن، بعد 200 سال طول کشیده که کم کم مثلا معادل تصویر تو معماریش، تو نقاشی، تو خط معادل اون شعره به وجود اومده. چون انقدر این سخته، مثلا هر چیزی که نازل میشه و بعد بخوام ببریم بالا خیلی سخت میشه. تو عالم ماده اتفاق میفته دیگه. شما یه معنایی دارین، اون معنا رو میخواین شکل مادی بهش بدین. خیلی طولانی مدته که این همسنگ اون ابتدایی بشه. اینی که عرض میکنم مثلا حافظ قرن 8 شعر گفته، 2 قرن گذشته که معادل مثلا شیخ لطف‌الله معادل شعر، یا مثلا خط عبدالمجید درویش معادل تصویری شعر مولانا چیز شعر حافظ هست. چون همونقدر عجیب غریب و زیبا و خاصه. شما شعر مثلا نوشته عبدالمجید رو بگیریم عمدتا نمیشه حتی خوند، غباره، ولی به غایت زیباست، عین شعر حافظ شده. یعنی شما میخوام بگین شعر حافظ تجسمش یکیشونه، یکیش میشه مثلا چیز، از نظر من یکیش مثلا میشه مسجد شیخ لطف‌الله، اون شکل تجسم پیدا کردن اونه که تو تصویر اومده، تو معماری مجسم شده. یه دوره‌ای آدما بغل هم شروع کردن عناصری که در اطرافشون بود و شروع کردن تصویر کردن یا طراحی کردن. از یه دوره دیگه این طراحی نکردیم ما. مثلا درخت رو دیگه طراحی نکردیم، آدم رو طراحی نکردیم، میز رو طراحی نکردیم، چیزای خیلی خیلی ساده رو طراحی نکردیم. رفتیم یه سری چیزای دیگه بوده اونا رو آوردیم جاش گذاشتیم. تصور میکنم اولین کاری که من برای خودم گذاشتم، نمیدونم مثلا عمرم قد بده یا خیر، اینه که عناصرش رو کنم طراحی کردن، از جز، از کل نه، از جزئی ترین شکل. اگر این جزء خوبی باشه کلم داخلش خواهد بود، ولی ببینم چگونه میتوانم این عناصری که تو یک دوره برای هر دوره تاریخی طراحی میشده، منم بتونم طراحیش کنم و به زبان نزدیکش کنم. بیشتر برای خودم الان این رو دارم، یه درخت رو نگاه کنم، شروع کنم درخت طراحی کردن، نه از منظر زبان هنر تجسمی غرب که مثلا درخت این شکلی است، این از منظر یک کسی که فارسی زبانه و این چگونه نگاه میکرد.
من یه مفهومی تو ذهنم هست مثلا 30 سال پیش، از 30 سال پیش این مفهوم رو یه ذره کار کردیم اشتباه شده، کار کردیم یه جای کوچولو شده، گفت آها خب این شده، حالا بقیه‌اش چی؟ دوباره کار کردیم نشده این کوچولو شد 2 تا 3 تا 5 تا، یه ذره به یه جایی رسید. فکر میکنم این مثلا تو بعضی از نقاط یه کمی واضح‌تر شده، جای همچنان خیلی ناواضحه ولی برای خودم واضح‌تره الان. مثلا من اسبایی کشیدم یه سیری دارن، اون سیره رو اگه ببینید متوجه میشین این چقدر آمده رشد کرده، اصلا جاهای پا دست اینا اومده سر جاهای خودشون قرار گرفته. من قبل از اون آناتومی کار میکردم ولی اون سر جای خودش تو منظر زبان فارسی قرار نمیگرفت. الان میاد تو زبان فارسیه که فکر میکنم مثلا میگم تصور میکنم آیا یه مثلا ژاپنی هم میتونه اسبو اینجوری ببینه یا نه فقط مدرنیستی ها که تفاوت کنه، اینکه آیا این یه جانی از زبان فارسی یا به قول شما از فرهنگ توش هست یا خیر. این قسمتش محصول همه این سال هاست که من انجام دادم. هی هم سعی کردم از موتیف استفاده نکنم، هی سعی کردم موتیف رو بذارم کنار، شاید خودش موتیف بشود، شاید این برسه به اونجا که حالا یک موتیفی دوره جدید به وجود بیاد همون بارا همراهش باشه. معلوم برام از واقعا اینا بیشتر مهمه، خیلی برای خودم مهمه که مثلا یه طراحی بکنم، یه طراحی که نهایتاً بشه موتیف، خودش موتیف خاصی بشه. وقتی موتیف شد فکر میکنم که میتونه استفاده گوناگون پیدا بکنه. یعنی شما میتونید باهاش نرده بسازی، در بسازی، نقاشی بکنی، نه بری کار گرافیک بکنی، همون کاری که با یه موتیفای گذشته ما میکنن. یعنی یک جوری من جستجوم این هست که این بتونه قابلیت تکثیر پیدا بکنه تا انواع اقسام تجسمی. برای همین اجراش برام مهم نیست با چه نوع مواد متریال ها یا نقاشی یا به اسم حجم، اوناش خیلی برام مهم نیست. اون قسمتی که این قابلیت توش به وجود بیاد، این قابلیت بعد میتونه کاربردهای مختلف پیدا کنه. این رو هم از گذشته ها باز یاد گرفتم، از گذشته ها یاد گرفتم که مثلا همون بوتجقه رو چندین نوع مختلف طراحی کردن. شما رو فرش یه جوری میبینی، تو قلمکار یه جوری، روی در یه جوری، هر جایی که نگاه میکنی جورایی مختلف این رو اجرا کردن، مناسب اون چیز مناسب سازی کردن در اصل. بیشتر خودم رو کسی میدونم که جستجوی طراحی میکنم، حتی به معنای طراحی هم خودم طراح نمیدونم، جستجو میکنم چون خیلی برام جذاب تره. حالا چی رو جستجو کنم توش؟ میدونی اون قسمت نامفهوم یا ناواضح برام اینه که جستجوم تو اون چی هست. وقتی آدم شروع میکنه کار کردن فرم جذاب میشه یا یه دوره بافت جذاب میشه، آدم نمیدونه که اینا همه با هم کنار همن. من اونا رو مثلا کار کردم. یه جایی خود تصویر که کمی برام در واقع یه خود غیر رئال میشد جذاب بود. بعد از اون آدم میفهم اتفاقا مثلا بعدم نمیشد، ولی وقتی که تموم شد میفهمیدم این اون نیست که میخوام. مثلا آدم میتونه یه کاری رو بکنه کار بدی هم نشه، بعد اون ادامه بده برای مثلا 50 سال عمرش، ولی وقتی می‌بینم که این در این حال که جستجوی توش هست ولی اونی که من میخوام نیست. نقاطی که فکر می‌کردم درسته رو می‌گرفتم، نقاطی که به نظرم درست نبود می‌ذاشتم کنار. همینجوری این ادامه مثلا تو بعدی اتفاق میفته. یه جایی فکر می‌کردم که اینو من باید مثلا فرش بافتم باهاش. یه جایی فکر می‌کردم که اینو باید مثلا حجمش کنم. یه جایی فکر می‌کردم اینو باید فقط خطی کار کنم. اینا رو هی کار کردم. بعد جالبش دیگه در طی زمان خودش پالایش بده، خودش ساده تر شده.
من باورم اینه که حتما موتیف باید کار بشود. یعنی اگه ما امسال شروع کنیم موتیف درست کردن، 50 سال بعد نمیدونم که یه تعدادی داریم که اینا رو حالا میتونیم همه کار باش بکنیم. شما فکر کنید هر باری که ما خواستیم یه کاریمون رو هویتمند کنیم چگونه کردیم؟ با استفاده از موتیف دیگه، غیر از اون که نیست. خب اگه این نیاز هست چرا جدیدش استفاده نمی کنی؟ یعنی چون جدید اصلا فکر نمی کنن نیازش هست. حالا توی مغرب زمین اتفاق میفته، خیلی از چیزا موتیفن، تو کارا موتیف شما میبینی، بسیاری از اینا رو برمی داره اصلا میکنه آیکون که شد اون رو استفاده میکنه. بعد ماها جالبش اینه که مثلا اون مری مونرو رو استفاده میکنه، اینجا آدمی مال خودش استفاده میکنه. اون در مرتبه موتیف اول شده که همه میدونن، بعد استفادهش میکنه. مثل پاپ آرت دیگه، اصولا پاپ آرت، ولی اینجا اصلا پاپ آرت نشده، این به زور و زر میخواد شبیه به اون بکنه. یعنی نیاز حس میکنه که به موتیف نیاز داره، نمیدونه چگونه اینو به وجود بیاره، ناچارا میره سراغ گذشتهش، اون میره سراغ همین امروزیش. آن چیزی که در بچگی من به عنوان موتیف‌های در واقع مذهبی می‌دیدم خیلی زیادش هست. اولش یادگیریشه، اولش اصلا اندیشیدن بهشه که چگونه یک آدم اندیشید اینو به وجود آورد. این چیز به عجیب غریبی و زیبایی. شما یه پرنده‌ای که رو علم می‌ذارن ببینید، چطوری به این سادگی رسیدی؟ این سادگی نیست که تو مینیمال غربی هست، ولی ساده است، هیچی نیست، ظاهراً چند تا خط. شیر کار کردی، شیرش واقعا ساده است. بعد شما نگاه میکنی این تو مینیاتور هم هست، این شکل حجمیشه. برای همین هم عرض کردم یه موتیف باشه که شکل حجمیش بخواد در بیاد. برای همین هم باز دوباره گفتم که من بیشتر فکر میکنم طراحی میکنم تا نقاشی یا حجم، اونا شکل بیرونیشه. وقتی اینجوری میشه شما مثلا همون بوتجقه رو روی علامت ها هم میبینید. این بوتجقه است که یه جا شده مثلا پارچه لباس، یه جا ترمه شده، یه جا توی کاشی استفاده شده، یه جا هم توی فرش. ولی همونه، اون رو که کسی طراحی کرده. بعد شما می‌بینید اون نقاش مهم دوره خودش طراحی کرده. یعنی اصلا اینجوری نیست که اونی که طراحی مثلا فرش دوره صفویه رو کرده آدم همین جوریه. اون قطعاً استاده. قطعاً مثلا همون قد مقام رضا عباسی رو داره ها، همونه. یعنی همون قد برابر میسته. و اینکه اون شاهکار رو نمیشه ذهن عادی به وجود بیاره.